سلام برای خوش اومدید به ویدیو. داخل ویدیو ما تو با آموزش نصب فری فایر موبایل به سریع‌ترین و ساده‌ترین روش ممکن داخل همین اندروید. قبل از هر چیزی که بریم سراغ ویدیو، لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره و بچه‌ها از بین شما 200 نفر 300 نفر یا هر چند از گله که ویدیو من تماشا می‌کنین، فقط اگه 10 نفرتون روی همین مشترک شدن پای یه ثانیه وقتتون رو میگیره بزنید و یه کامنت هم واسم بزنید که انرژی بگیرم، دمتون گرم و یه حمایت بزرگ واسه من هموطنتون به حساب میاد، ولی واسه شما فقط 1 ثانیه. خب بی معطلی بریم که واسهتون توضیح بدم. نگاه کنید، دو تا روش هست که خب بگیر نگیر داره، بستگی به آی پی گوشیتون داره. اولی بچه‌ها مایکت هستش که با مایکت میریم و حالا من به روزش می‌نویسیم فری فایر رو که نوشتین، حالا به انگلیسی یا فارسی فرق نمیکنه. واسه من داخل مایکت هست، خب با اینکه نصبش ندارم ولی آی پی میخوره به فری فایر و خب اینم نظراتش و 14 میلیون هم نصبش کردن. این فری فایر مکس هستش که 5 میلیون نصبش کردن و هر دوش واسه من داخل مایکت آورده. حالا پابجی هم و کالاف هم آورده، عالیه. بعد فری فایر رو جفتشون آورده برای من. خب و بریم داخل فروشگاه ببینیم. فروشگاه هم میزنم فری فایر. خب اگه نت هم البته جوابگو باشه. خب ببینید بچه‌ها، این از فری فایر که واسه من داخل فروشگاه هم حتی آوردش. خب و اینجا هم دوربر نزده ها 119 میلیون مرور داشته و اینم از فری فایر بچه‌ها. حالا مکسش رو من ندیدم، یا فری فایر مکسش هم هست و حالا میخوام براتون توضیح بدم. نگاه کنین، ممکنه واسه شما داخل بگین که مثلا چرا داخل فروشگاه مایک تو داری آموزش میدی. خب برای بعضیا هست دیگه اینجوری، ولی خب شاید برای شما نباشه داخل فروشگاه و مایکتتون، یعنی بزنه که با آی پی شما دسترسی نداری، نمیتونی نصبش کنین یا حالا هر مشکل دیگه ای، مثلا بزنه در کشور شما موجود نیست یا آی پی شما نمیخوره. خب هیچ مشکلی نداره. حالا اگر این دوتا واسهتون آورد که چه بهتر دیگه، به سرعت میتونید نصبش بکنید. و اگر که نه آورد، حالا مثلا من خیلی وقت داخل گوشی‌های دیگه هم نمی آوردین، مشکل رو داشتم و میتونین بچه‌ها بیاین بیرون از این، وارد گوگلتون بشین، بنویسین سایت فری فایر. حتما واسهتون همون سایت اول سایت فری فایر هست، حالا به فارسی بنویسین به انگلیسی بنویسین، هیچ فرقی نداره. میزنین و وارد چی میگن سایتش میشین و دانلودش رو داره. دانلودش رو داخل خود سایتش قرار دادن، مثل پابجی، مثل کالاف مثلا واسه اکتیویژن گذاشته سایتش رو. واسه پابجی هم ممکنه همین مشکل داشته باشین و خب سایتش گذاشته. برای فری فایر هم برای کسایی که مشکلاتی دارن میتونن از داخل سایت نصبش بکنن و خب حالا واسه اصلا سایت هم نگار که اصلا نداره، ولی خب حالا اگه نخواستین از این سایت هم دانلود بکنید، سایت های خیلی زیادی هست که حالا بزنید دانلود فری فایر، چون مثلا سایت فری فایر حالا جمعش رو آورده، ولی خب شما بزنید دانلود فری فایر سایت های زیادی میاره و ممکنه داخل اون سایت ها بچه‌ها یه خورده حجم فری فایر نسبت به اون چیزی که هست، یعنی اون 300 400 به غیر از اونی که هست فکر می‌کنم بالاتر بشه، نزدیک مثلا 600 700 مگ بشه فری فایرتون داخل سایت ها بخواید نصب کنید، ولی خب بازم میارزه دیگه، بالاخره بازی که دوست داشته باشین و میتونین انجام بدین. حالا واسه اینی که بهتون آموزش بدم چطوری حالا آی پی تون رو تغییر بدین که دیگه برای هیچ بازی مشکل نداشته باشین و بتونه رو نده، کلمه آی پی رو اگه خواستین کامنت کنین که حتما واسهتون ویدیوشو بسازم و به پیجم هم سر بزنید، قطعا خوشتون میاد، چون راجبه همه بازیایی که میتونین روی کنسولتون نصب کنین براتون گذاشتم. کنسول که البته بازی داخل کنسول که میتونین روی موبایلتون بازی کنین و نصب خیلی از بازیای خفن دیگه. دمتون گرم تا آخر ویدیو همراه ما بودین. تا ویدیوهای بعدی، پیس.